الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، با آرزوی توفیق برای تک تک شما عزیزان. برنامه امروز هم در ادامه صحبت‌هایی است که در هفته گذشته در مورد قرآن کریم داشتیم. قرار ما بر این بود که غیر از اهمیت و جایگاه مدارسه قرآن و چگونه پرداختن به مطالعه و مدارسه قرآن به بخشی از علوم قرآن هم بپردازیم. امروز به بخشی از علوم قرآن خواهیم پرداخت و در هفته‌های آینده هم امیدوارم بتونیم که بخش‌های دیگری از این موضوع رو بررسی کنیم که بسیار مهم هست. لازم است هر مسلمانی که قرآن رو مدارسه میکنه چیزهایی رو از این باب هم بدونه که کمک زیادی خواهد کرد به فهم قرآن. مهمان گرامی برنامه امروز ما هم جناب دکتر حبیب الله ضیایی هستند. عرض سلام دارم خدمت. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله و علی آله و صحبه و آله. منم عرض سلام در خدمت بینندگان عزیز محترم در خدمت هستم. در نمیخوام زیاد وقت رو به حاشیه بگذرونیم. در وقتی که درباره قرآن صحبت میشه علمی رو نام میبرن به اسم علوم القرآن. علوم القرآن اصلا تعریفش چی هست؟ مقصود چه علمی هست؟ آیا مقصود تفسیره یا مقصود چیزهای دیگریه که لازم ما درباره اون بدونیم؟ علوم قرآن اصطلاحی هست که در بین عرصه های مختلف علمی اطلاق شده به تمام شاخه های علمی مختلفی که مرتبط با قرآن کریم به طور مستقیم هست. به طور غیر مستقیم خب تقریبا میتونیم بگیم که کل علوم لغت و علوم دینی مرتبط با قرآن هست. چون هیچ علمی از علوم دینی نیست که مرتبط با قرآن نباشه. میخواد فقه باشه، عقیده باشه، میخواد حدیث لغت باشه، عربی باشه. همشون در بستر قرآن یا بر همون سفره قرآن ایجاد شده اساساً. برخوان قرآن هستن. دقیقاً. اما اون چی که مرتبط به طور مستقیم مرتبط با قرآن و فهمش لازم هست برای فهم قرآن. دانستن این علوم لازم هست برای اینکه قرآن رو درست بفهمیم. بله. این در این باب علوم مختلفی رو یا ابواب و سرفصل های متعددی رو علما تعریف کردند که در کتبی که اختصاص به علوم قرآن داره اینها جا گرفته شده و در عرصه‌های مختلف این کتب هم به طور تدریجی در تدوینش و سعی و تلاشش در این باب توسع شده. به عنوان مثال امام زرکشی 48 مورد میاره در کتاب برهان فی علوم القرآن، ولی بعد از ایشون قرن دهم وقتی که امام سیوطی میاد در کتاب اتقانش نزدیک به 80 باب میاره در ارتباط با علوم قرآن. به همین صورت کتب معاصر هم که اومده مختصراتی از همین کتب از همین مباحث به تعابیر دیگه یا به اسلوب دیگری نوشتن. بله. در نتیجه موضوعات یا سرفصل هایی که مستقیم مرتبط با قرآن میشه بسیار زیاد هست، کثرت داره. ولی اگر ما بخوایم این سرفصل ها رو مختصر کنیم در عناوین محدود که از این تکثر بتونیم مقداری جدا بشیم، میتونیم بگیم 4 سرفصل کلی براشون قائل بشیم. یک سرفصل مرتبط است با نزول قرآن. نزول قرآن که وحی هست، چگونگی وحی بر پیامبر، انواع وحی، موقعیت‌هایی که وحی نازل می‌شده، به چه شیوه‌هایی نازل شده، آیا من وراء الحجاب بوده یا مستقیما بوده. این در ارتباط کلا با نزول قرآن هست، با وحی هست. بحث دومش مرتبط میشه با تلاوت قرآن، قرائات میاد درش و به همین صورت علی 7 احرف همونطوری که اومده. بله. بخش سومش مرتبط میشه با تدوین قرآن که باز هم بحث کتابت قرآن در اصول مختلف گردآوری و جمع آوریش تا به حال که خط قرآنی مطرح میشه
بخش چهارمش بحث تفسیر قرآن میاد، مرتبط با اون چی که ما در فهم قرآن داریم، اصول و ضوابطی که باید رعایت بشه، عام هست، خاص هست، ناسخ هست، منسوخ هست، محکم هست، متشابه هست و امثال اینها. هر کدوم از اینها، هر سرفصلی هم باز مجموعه دیگری از علوم زیر اینها هست. یک بحثی رو میشه به اینها الحاق بکنیم به تفسیر قرآن یا فهم قرآن. بحث ترجمه قرآن هست که این بحث ترجمه تقریبا میشه گفت که در این قرن، یکی دو قرن اخیر، در کتاب‌های متقدمین نیست. در متقدمین نیست. اولین کسی هم که این موضوع رو شروع کرد شاه ولی الله دهلوی در شبه قاره هند بود که ابتدا خیلی واکنش شدیدی در قبالش گرفتن، ولی بعداً احساس کردن که نه، ضرورتی هست باید صورت بگیره که با ضوابط خاص خودش داره. اگر فرصت شد ان شاء الله بهش میپردازیم. بله، بسیار جالب. خب از اونجایی که بحث نزول قرآن کریم هست، میپردازیم به تعریف وحی. وحی در از نظر زبان عربی، خب هر با اصطلاحی قرآنی یک معنای اصطلاحی داره که در چارچوب پیام الهی ما اون رو باید بفهمیم، که مثل صلات، مثل صوم. یک معنای لغوی داره که در زبان عربی قبل از اسلام هم به کار گرفته می شده و قرآن هم به کار گرفته به طور لغت، به طور یک عنصر لغوی یا به عنوان یک واژه عربی استفاده شده. وحی در اصطلاح حالا این نقطه رو اشاره فرمودید، آیا در قرآن کریم هست کلمه‌ای که بگیم عرب معنی اون رو نمیدونستن؟ زبان عربی مبین هست قرآن کریم و عرب شاید قبیله ای از قبائل نمیدونستن به خاطر اختلاف لهجات که وجود داشته، ولی به این معنا که فکر کنیم اونم کلماتیش باشه. مثلا قسوره مثلا خب یک کلمه هست، یک واژه هست. درسته. یعنی خداوند اومده انتخاب کرده از میان لغت عرب، یعنی همه قبایل که هستن، معنی که پرتر از همه معانی دیگه بوده اون در اونجا اومده. شاید در قبیله دیگری اون کلمه رو نداشتن. حکمت الهی هست. یکی بحثش این که بله شما فرمودید که اون کلماتی که بیشتر تونسته حامل پیام الهی باشه، اونا رو الله متعال انتخاب کرده. از جهت دیگه تکریم کرده هر قبیله ای رو به این که ازش از لهجهش یا از بخشی از زبانش انتخاب بشه. این هم چیزی هست. حتی یک بخشی از الفاظ هست که روش بازم تو بخش علوم قرآن میاد، اون کلمات مستعرب هست، کلماتی هست که در اصل عربی نیست. در اصل عربی نیست، در اصل عربی نبوده، چون عربیش بالاخره وقتی از زبان به زبان دیگه منتقل میشه، این کلمات در اون زبان کاملا جا میفته و کاربرد منتظم در داخل اون نظام زبانی رو به دست میاره. در نتیجه مثلا زبان عربی هم طبیعتی داره، مرونتی در زبان عربی هست که کلمات رو وقتی وارد شد اون دیگه قالب و شکل عربی رو میگیره. درسته در بعضی از چیزها امکان داره، مثلا در اعرابش وقتی میگن عجمی امکان داره مثلا فرض تنوین نگیره، ولی در شکل صرفش، در شکل‌های مختلفش دقیقاً مثل کلمات عربی هست. دقیقاً. و در کل اینه که اگر کلمه‌ای، واژه‌ای به طور تک واژه بر فردی مخفی باشه، مثلا بدون فاکهه میوه هست ولی ابا و فاکهتن و ابا به چه معنا هست ندونه، کلیت معنا ازش مخفی نمیمونه. یعنی چون آیه رو میخونید شما فرض کنید اگر این کلمه رو ندونید هم میتونید بگید که بله کل مفهوم کلی آیات برام روشن است که داره از پس این قرآن به زبان عربی مبین نازل شده است. وقتی عربی گفته میشه آیا مقصود از عربی زبان عربی هست یا مقصود واژه‌ای که عربه هست که از اعراب و از بیان و اظهار هست؟ واژه اعراب یا عربی در حقیقت قبل از اینکه قرآن نازل بشه به این زبان اطلاق می شده به خاطر اینکه کلا زبان عربی زبان اشتقاقی هست. زبان اشتقاقی اینه که شما برای هر واژه‌ای ریشه‌ای رو میتونید در بیارید که اون ریشه معنادار هست و کمتر واژه‌ای هست که بی معنا
یعنی معنا داشته، شاید معنا دیگه الان تداعی نمیکنه. این زبان به خاطر این واژه اعربه یا یعرب یا اعراب تعبیر کننده معنا و مفهوم در بحث واژگان زبان عربی بیشتر بارز هست. اونجایی که میفونه قرآن عربی غیر ذی عوج، اونجا منظور زبان عربی نیست. زبان عربی یعنی در یک وقت هر دو معنا رو داره. زبان یعنی هم زبان گویا هست و در این حال هم زبان عربی گویا، رسا. خیلی مهم است بگیم زبان رسایی داره. ما در هر زبان اینو داریم. شما وقتی که فارسی صحبت می‌کنید میگی فلانی زبانش رسا هست، ولی فلان زبان نارسایی داره، زبانش یکم گنگه. این در طبیعی هست. ولی قرآن کریم در ذات خودش رسا هست و در انتخاب زبانی که باز بهش در قالبش اومده هم باز زبان عربی هست. در هر دو تا یعنی با هم در یک جا جمع شده هست. بله، بسیار جالب. پس وقتی که بحث وحی کردیم، تعریف وحی رو داشتیم می‌فرمودید. بله، گفتیم که وحی یک بحث لغتی هست که به انتقال پیام به طور خفی یا به طوری که برای دیگران نامحسوس باشه وحی گفته میشه. و این رو گاهی در بحث همون غریزه پنهان خلائق هم میبینیم که الله متعال میگه الی النحل. بله. به زبور اصل رو الله متعال وحی کرد. این خوب یک نوع بگیم غریزه هست، غریزه‌ای که باز هم نظام الهی، مثل این که الله متعال بهش این امر رو کرده ولی این گفته، ولی خب این یک گفته در قالب چیزی هست، در قالب یک غریزه پنهانی که ما نمیبینیم، خداوند در وجود این درش نهاده هست، در وجود این حشره نهاده که این کار رو انجام بده. گاهی همین به صورت الهام وار میاد. و اوحینا الی ام موسی ان ارضعی فاذا خفتی علیه فالقیه فی الیم ولا تخافی ولا تحزنی. اینا همشون لا تخافی لا تحزنی القیه فی الیم، اینا همشون چیزایی الهام شد. اینجا اون وحی نیست که وسیله جبرئیل میاد و ایشون رو میبینه، بلکه در دلش میندازه. در دلش میندازه و این اتفاق میتونه برای هر کسی هم و در این روزگار ما برای همه ما چنین چیزی اتفاقات اما اون چیزی که به عنوان وحی ما یعنی روش انتقال کلام الهی به پیامبر اکرم خاتم المرسلین صلی الله علیه و سلم میدونیم این هست که میگیم کلام الهی هست که از طریق جبریل به پیامبر صلی الله علیه و سلم در اشکال مختلف انتقال پیدا کرده، که این اشکال گاهی در طور وصفی که در روایات میاد، گاهی ساده ترینش اینه که جبریل به شکل بشری می اومد و به پیامبر صلی الله علیه و سلم مطلبی رو انتقال میداد و سخت ترینش این بود به طور با صدای مثل صدای زنگ بهشون متوجه می شدن که جبریل اومده و بهشون مطلب القا می شد. این کیفیتش رو خود پیامبر هم نتونستن درست به تصویر بکشونن، به خاطر اینکه اصلا مشابه نداشته. بسیار جالبه، این نقطه مهمیه. یک توقف میکنیم، برمیگردیم. بینندگان عزیز با ما بمونید. بعد از میان برنامه در مورد اینکه چگونگی ملاقات جبرئیل یا انتقال وحی از طرف جبرئیل به رسول الله علیه الصلاه و السلام. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون پرداختیم به تعریف علوم القرآن و انواع علوم القرآن و تعریف واژه وحی. فرمودید که واژه وحی ابتداء معنیش این هست که انتقال پیامی به شکل پنهانی و خفی، گاهن به شکل غریزه این انتقال پیدا میکنه، این پیام که خداوند در غریزه موجودات جانداران گذاشته، گاهن به شکل الهامی که در دل اون انسان قرار میگیره و میتونه به هر شکل دیگری که به شکل پنهانی باشه اتفاق بیفته. و اما وحی به رسول الله و به پیامبران همه از طریق جبرئیل بوده، یا اینکه مباشرتاً جبرئیل رو ملاقات کردن، یا در شکل انسان، یا در صورتی که فرمودید مانند این که صدای زنگی می اومده. بله، این رو دوباره وصف کنید. بله،
قرآن کریم در وصف وحی پیامبر صلی الله علیه و میگه انا اوحینا الیک کما اوحینا الی ابراهیم و موسی و عیسی و اوحینا الی نبیین من قبلک. این انتقال صورت گرفت، اما شکل انتقال متفاوت هست. شکل انتقالی که انتقال پیام الهی به موسی به شکلی بود، کلم الله موسی تکلیما، ما كان لبشر ان يكلمه الله الا وحيا او من وراء حجاب او يرسل رسولا فيوحى الیه. میتونه با واسطه رسول باشه که جبریل باشه، میتونه وحی مستقیم باشه همونطوری که با موسی علیه السلام صورت گرفت، و به همین صورت میتونه به صورت مکتوبی هم باشه همونطوری که صحفی که به الوحی که برای حضرت موسی اومد و پیامبران دیگه هم به همین صورت داشتن. پیامبر ما صلی الله علیه و سلم اون چی که ثابت هست اینه که ملک وحی که جبریل باشه پیام الهی رو بهشون انتقال میداد و این کل قرآن کریم به وسیله جبرئیل منتقل شده به رسول الله علیه السلام. یا مباشرتاً بوده مثل بار اولی که جبرئیل رو میبینند، یا بارهای دیگر هم باز این رخ میده همون یک بار بوده. رؤیت پیامبر صلی الله علیه و سلم جبریل کثرته، اما که وحی اومده باشه به شکل اشکال شکل بشری محدود هست که در یک صحنای بسیار محدودی است که صحابه میگن که در روایات اومده. اکثر اون چی که اتفاق می افتاده اینه که صحابه شاهد بودن که پیامبر چهره مبارکشون تغییر کرد، عرق بر جبینشون نشست و بعد از اینکه حالتشون طبیعی شد اعلان کردن که به من وحی اومد و این آیات نازل شد و اونها هم احساس میکردن که این شرایط ویژه‌ای وحی هست. این مکرر برای همه تقریبا تجربه شده است و همه این صحنه ها رو مشاهده میکردن. اما گفتیم که کیفیت اینها یا به صورت صدای زنگی بود که پیامبر اطلاع میگفتن که به من انتقال پیدا میکنه که سخت‌ترینشون و سنگین‌ترینشون همین بود، یا هم این که به صورت کلام طبیعی بشری در قالب اون میومد اقرا بسم ربک الذی خلق، همونطوری که در ابتدای وحی شروع شد. بسیار جالب. آیا اشاره کردید به این که پیامبر قرآن به وسیله جبریل بر پیامبر نازل شده است و این رو فرمودید که به شکل‌های مختلفی. این اون معنی رو میرسونه که یک باره بر پیامبر نازل نشده بلکه به تدریج نازل شده. و آیا دو تا حرف رو میزنن که یا اهل علم میگن به این اشاره دارن که تنزیل قرآن کریم دو بار صورت گرفته. یک بار در لوح المحفوظ هست که کامل هست اونجا، بار دیگه به تدریج نازل شده. این رو توضیح بفرمایید. در وصف قرآنی نه در اون چه که عملا اتفاق افتاده. در وصف قرآنی ما دو تعبیر در قرآن کریم داریم. یه تعبیر هست انا انزلناه فی لیلة القدر، لیلة مبارک. این تعبیر هست. یک وصفی هست که ما نزلنا علیک القرآن تنزیلا و این تنزیل هم عملا مشهود بوده، در شرایط مختلف اتفاق می افتاد و آیاتی نازل می شد، همه هم می دونستن و کتاب وحی هم در محضر پیامبر صلی الله علیه و سلم بودن و بهشون پیامبر صلی الله علیه و سلم اشاره میکردن که اینو به این سوره ملحق کنید یا مستقل بنویسید. بالاخره بهشون پیامبر آموزش میدادن و این نسخ میشد یا ثبت میشد. در توفیق بین این دو موضوع که لیلة المبارکه دو مطلب آورده شده. یکی تفسیری هست که ابن عباس بیشتر نسبت داده میشه، اینه که این تنزیل کلی بوده در این شب قدر که از لوح محفوظ میاد به آسمان دنیا و بعد آسمان دنیا به طور تدریجی این نازل میشه. تدریج نزول دومی تدریجی هست، منجم مفصل هست. اما نظر دیدگاه دوم این است که ان انزلناه فی لیلة القدر یعنی ابتدا آغاز
نزول وحی از اون موقعیت یا از اون شب شروع میشه و ادامهش استمرار پیدا میکنه. در کل اون چه که مرتبط، این بحث تئوری هست، اما عملا اون چی که اتفاق میفته، اون چی در کتب علوم قرآن ثبت هست اینه که اکثر آیات چیزی داریم به نام شأن و نزول آیات و مکی مدنی بودن آیات. این دو بحث شأن و نزول و مکی مدنی بودن آیات مرتبط میشه. البته اضافه بر این شتوی و سیفی و امثال هم میکنم، ولی خب قبل از اینکه به این بپردازیم، مسئله این که به تدریج نازل شدنش چه حکمتی در به تدریج نازل شدنش بوده و چرا مثل پیامبران پیشین، مثلا مثل حضرت موسی که تورات رو کامل میره، کوه طور رو برمیگرده و یک کتاب کامل میاره، چه حکمتی در این بوده و آیا خود قرآن کریم درباره این که چرا این گونه نازل شده رو توضیح میده؟ بله، خود قرآن کریم جواب این سوال رو میده وقتی که میگن که لولا نزل هذا القرآن علیه جملة واحده. خود قرآن کریم میگه این که انزلناه به این صورت نازل کردیم تا اینکه تفصیل یا ترتیب یا تطبیق عملی مطابق با نیاز جامعه صورت بگیره. این رتلناه ترتیلا، این ترتیلی که به طور فاصله یا بر حسب مواقع هست صورت بگیره و عملا هم اونطوری که خود قرآن باز هم در این باب در 4 مورد میاره. هو الذی انزل علی عبده الکتاب، اون اللهی که این کتاب رو بر نبی خودش نازل کرد. او هو الذی بعث فی الامیین رسولا، اون که هست که مبعوث کرد یا برگزید. اون میگه که یعلمه الکتاب و الحکمت و یزکیهم. این تعلیم و تربیت و تزکیه یک منبعی داره و او هو هست، الله هست. در نتیجه همونطوری که ما در تعلیم و تربیت یک منهج عملی تدریجی رو باید دنبال کنیم تا به هدف برسیم، نمیشه شما آموزش 12 ساله رو در یک روز تزریق کنی به کسی. بله. نیاز به تدریج داره و همونطوری که در تربیت هم که تزکیه درش وارد هست نیاز به تدریج عملی داره. قرآن کریم هم منبع الهی داره و الله متعال این تعلیم رو به نبی خودش داد، تدریجی تربیت رو برای نبی خودش اختصاص داد و نبی رو هم موظف کرد که همین تعلیم و تربیت رو برای مخاطبین انجام و خیلی حقیقتا اگر انسان به این فکر میکنه میبینیم خیلی حکمت ها و درس ها و پندهای مهمی وجود داره در این موضوع که به تدریج نازل شده. اگه تصور کنیم این قرآن اگر جملتاً واحده نازل میشد، اون وقت مثلا احکامی که هنوز زمانش نشده بود، هنوز مناسبت و شرایط اجتماعی اون مهیا نشده بود، باید نازل میشد. به عنوان مثال حجاب و آیاتی که در بحث قتال و جهاد هست. یه جایی در مکه میفرماید لکم دینکم ولی دین، در مدینه بحث قتال و بحث مبارزه با مشرکین وجود داره. در بحث تحریم مشروبات الکلی، در بحث ربا، در خیلی از آیات هست که هنوز وقتش نشده بحث میشد و اون وقت بود که شاید خیلی ها اصلا این رو نمیتونستن هضم کنن و اینه که این ویژگی خاصی که قرآن کریم نسبت به بقیه ادیان داره اینه که در واقع دلیل بر تداوم و استمرار و تمکین شدنش در مدت زمان بسیار کوتاهی به این شدت انتشار پیدا کرد. تطبیق عملی کتاب طوری زیر نظر وحی صورت گرفت که یک نسلی رو کاملا تربیت کرد. اگر این تطبیق عملی زیر نظر وحی صورت نمی گرفت، همونطوری که فرمودید میشد هر کسی استنباط مقطعی داشته باشه، تطبیق مقطعی نادرستی صورت بگیره و اون این خطا ما هم دچارش الان میشیم. الان یکی از مشکلاتی که فعلا ما باش رو هستیم اینه که خیلی از افرادی که مستقیم با قرآن وارد میشن بدون اینکه این اصول و ضوابط تدریجی نزول قرآن رو با دقیق اطلاع داشته باشن، ببینین که عجولانه داخل یک سری وظایفی میشن که اونا وظیفهشون نیست، یا یک به سبکی اعلان
احکام میکنن که موقعیتش نیست. شما اگر تدریج رو در نظر نگیرید هیچ مشکلی رو نمیتونید حل بکنید. هر مشکلی نیاز به تدریج داره و هر آفتی نیاز به حکمت داره. و ما نباید این حکمت رو فراموش کنیم و این اصلا چرا قرآن تدریجی نازل شده. نمیتونیم بگیم چون قرآن کامل شده اون حکمت قبلی رو خاص اون زمان بدونیم و حذف کنیم دیگه. در زمانهای بعدی، در شرایطهای بعدی اگه عین اون هم تکرار شد باز نادیده بگیریم. بازم حکمت الهی اصلش بر همین هست و کلیت این تدریجی نزول قرآن به ما این پیام رو میده که ما این حکمت رو مد نظر قرار بدیم. پیامبر صلی الله علیه و آله عملا هم اینو ما نشون دادن در زندگی عملی پیامبر و سر جاویدان بودن قرآن کریم هم همین شما هست. مثال براتون در مسائل اجتماعی چرا بگیم، ما حتی مسائل عبادی خیلی ساده هست. مثال عبادی پیامبر صلی الله علیه و آله میبینیم که میگن که خذوا عنی مناسککم، یعنی طول چندین سال که پیامبر با صحابه بودن درسی رو به عنوان درس حج به کسی ندادن. وقتی که شرایط حج فراهم شد و حج رفتن وارد عمل کرده مناسک شدن گفتن خذوا عنی مناسککم. به همین صورت نماز و در ارتباط با نماز خیلی جالب هست. ما متاسفانه این مباحث خیلی کم وارد میشیم و خیلی حائز اهمیت هست. یک صحابی میاد نمازی رو میخونه و 3 بار پیامبر میگن که صلی فانک لم تصلی، 3 بار یعنی اعاده میکنه دوباره بخون. و حدیث هم برون حدیث مسیء صلاته در کتب فقه مشهور هست. صحابی دومی شاید زیاد فاصله هم نباشه میاد دوچار، یعنی یه عربی ساده ای هست خسته کوفته از مزرعه خودش میاد نماز بخونه. معاذ بن جبل رضی الله عنه پشت سر پیامبر نماز عشا رو میخوند، بعد میومد با اینا امامت میداد و نمازم طولانی میکرد. اینم خسته کوفته میاد نماز رو اقتدا میکنه و میبینه خسته نمیتونه بره جلو باش، سلام میده و نماز خودش کوتاه میکنه میره خونش میخوابه. روز بعد یکی از صحابه این صحنه رو میبینه به معاذ میگه، معاذ هم میره بهش ببرش فکر میکنه که این پشت سر من نماز رو قطع کرد و تنها نماز خوند. اومد اون خواست گفت چرا این کارو کردی؟ میگه رسول الله من خسته گفته از کشاورزی میام، اینم پشت سر شما نمازشو میخونه، بعد میاد اینجا برام سورای طولانی رو شروع میکنه نمیتونم تحمل کنم. بعد میگه افتان انت یا معاذ، ای مردم رو فتنه میندازی معاذ، چرا این کارو میکنی؟ بعد میگه خب میگم پیامبر میگن تو در نماز چیکار میکنی؟ میگه من در داخل نماز از خدا جنت رو میخوام از جهنم پناه میگیرم و نمیدونم صحبت تو معاذ سر چی هست. نماز این اعرابی اون مسیء صلاتهی کلا درش نیست، یعنی که اینطوری رکوع کنی اینطوری سجود کنی به این صورت قیامت باشه، اون واجبات و ارکان و فرائض رو در کلا در اینجا نیست. خیلی مهم هست که شما بدونید که هم بدونید با کی دارید صحبت میکنید. توقفی میکنیم برمیگردیم. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف کوتاهی میکنیم برمیگردیم استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. میپردازم به توضیح زیادی من نمیدم به خاطر اینکه از وقت استفاده کنیم. بحث ما در مورد این بود که این تدرج اومدن و حفظ همین کیفیت برای هر زمان و مکانی و در نظر گرفتن اون کسی که میخواد قرآن رو بفهمه باید حتما اینا رو در نظر بگیره. در چه شرایطی قرآن نازل شده، چرا کم کم نازل شده. اشاره فرمودید بعضی از واجبات دینی ما نگاه میکنیم که مثلا نماز در 5 فرض نماز در سال 8 بوده که واجب شده، تا در اسراء و معراج بوده و نه در 8 بوده فکر کنم، آره سال 8 مبعث نمازهای 5 وقت بر اسراء و معراج. بله و روز
همچنین بسیار متأخر بوده، حج همچنین بسیار متأخر. اینها همه با زمان فاصله های زمانی واجب شدند و همه شرایط خاص و ویژه‌ای رو در نظر گرفتند. و اگر نگاه میکنیم به تعالیم و آموزش هایی که رسول الله علیه السلام یا تعاملش با مردم بوده، تعامل بسیار بسیار دقیقی است که ولی امروز وقتی که نگاه میکنیم به فقیهی اینقدر شدید میگیره بر مردم، فاصله زیادی داره با اون تعاملی که رسول الله علیه السلام داشته. در مورد همین اعرابی که جناب علی اشاره فرمودید و در مورد اون شخصی که نمازش رو رعایت نمی‌کرد، این دو تعامل مختلف هستند که به ما یاد میدن که چگونه تعامل کنیم و قرآن هم بر این اساس نازل شده. احکام رو که ما عموما میخونیم، فقه احکام رو در مدارس دینی یا در کل حوزه ها، بخش تئوری بیشتر مد نظر هست تا بخش عملی که باید تطبیق بدیم. بخش تئوری اینه که خب ما این حکم رو میدونیم که خمر چی هست، تعریف خمر چی هست و خمر حکم چی هست. این دو موضوع در تئوری یاد میگیریم. اما اینو که گرفتیم الان بحث دومش اینه که ما چطوری این پدیده اجتماعی رو بخوایم یک فرد ازش خلاص کنیم. این عملا این هست. عملا ما اگر بگیم حلال و حرام، کار تطبیقی رو انجام ندادیم، مگر اینکه در بحث قضایی بیایم یک فردی که شارب خمر باشه مثلا حدی رو جاری کنیم، که اینم بازم علاج اساسی نیست. علاج اساسی اینه که شما فردی رو از یک عرصه خلاف به عرصه نیکی بکشونید. اون حد در حقیقت نهایت علاج هست، آخرین علاج هست. برای این چی نیازی هست؟ نیاز به این هست که شما اینو درمان کنید. درمانش از کجا صورت میگیره؟ از این که بدونید که آیات تحریم خمر در 3 مرحله مختلف نازل شده. یعنی شما وقتی کسی رو پی برده که با این پدیده اجتماعی معتاد هست یا درگیر هست، باید در نظر بگیرید که این یک بیمار هست، باید این علاج کرد. از حکم صحبت کردن و از خطر شلاق صحبت کردن و از تهدید کردن، این علاجش نیست. علاجش این است که از مرحله اول شروع کنید، باش اینو قانع کنید که ارتباطش با الله متعال، آگاهیش بره بالا، بدونه که این یک پدیده نجس خبیثی هست. درش شاید لذت آنی باشه، فایده‌ای باشه، ظاهرا فکر کنه که فایده است، ولی در حقیقت مضراتش اینه. مرحله بعدی اینه که ارتباطش با خدا یه ارتباط سالمی کنید، بگید که لا تقربوا زنی صلات و انتم سکارا. بسیار مهم بحث نگرشی که در مورد تدرج نازل شدن قرآن کریم هست. یک بخش دیگری که هست، قرآن کریم وقتی که نازل شده، اشاره هم فرمودید جناب علی، یه بخشی از قرآن کریم در مدینه و بخشی هم در مکه نازل شده. آیا مقصود از این که میگن این آیات مکی هست و این آیات مدنی هست، مقصود همینه؟ مکی و مدنی بودن آیات مرتبط با 2 زمان مختلف تاریخ زندگی پیامبر صلی الله علیه و سیرت النبی هست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و 2 مرحله عمده رو در زندگی خودش رو سپری کردن. در دعوتشون قبل از هجرت، مرحله بعد از هجرت. قبل از هجرت غالبش خب مکه بود، اگرچه از شهر مکه بیرون هم میشدن. و بعد از هجرت بازم غالبش مدنی بود، اگرچه از مدینه بیرون میشدن و مسافرت هم داشتن و حتی مکه هم وارد شدن. اون چی که قبل از هجرت نازل شده رو به عنوان مکی تلقی کردن، با توجه به ویژگی‌های خاصی که این دوره داشته. در حالت استضعاف بودن، در حالت مشکلات خاص اجتماعی بودن و مرحله جانشون در خطر بود، محدود بودن، مورد شکنجه و آزار قرار می گرفتن، تبعید می شدن جاهایی و حتی تا جایی رسید که به شکل پنهانی هجرت کردن رسول الله علیه السلام و تعدادی از صحابه از مالشون، از داراییشون گذاشتن تا هجرت کنند. اون چی که قبل از هجرت نازل شده رو به عنوان آیات مکی ازش یاد میشه و اون چی که اون آیاتی که بعد از هجرت نازل شده به عنوان آیات مدنی ازش یاد میشه. این تقسیم بندی چه کمکی به فهم قرآن میکنه یا به اینکه ما چگونه تعامل کنیم با این آیات؟ تأثیر بسیار بنیادینی که داره این هست که در مرحله مکه، همونطوری که بازم شما اشاره فرمودید، شرایط اجتماعی مسلمان ها ضعیف بود
امکاناتشون ضعیف بود، حاکمیت سلطه در اختیارشون نبود و از نظر آگاهی هم در ضعف بودن، چون شرایط آموزش هم براشون مخفیانه آموزش میگرفتن. با توجه به ضعفی که داشتن، چه نظر آگاهی، چه نظر اجتماعی و حتی اقتصادی هم میشه داخلش شد، خب به طور طبیعی وظایفشون هم سبکتر هست یا تکالیف شرعی کمتر بود. و نوع پیام هم بیشتر معنوی هست، بیشتر فکری هست، بیشتر اعتقادی هست. اما در دوره مدینه، یعنی ویژگی های آیاتی که در مکه نازل شدن، یعنی در قبل از هجرت نازل شدن، درباره بیشتر مسائل فکری و اعتقادی عقیده هست، عقیده بله. هست، بیشتر مسائل تاکید بر آخرت هست، هست و مسائل اخلاقی هست، اخلاق هست، کلیاتی هست که اونها رو بر مسیرش قصص و داستان پیامبران هم در این مرحله بوده؟ بخشش اینجا بوده. بخشش اون چه که کلیات ثبات اونها رو میرسونه، ثبات پیامبران رو در بردار سختی ها و مشکلاتی که در مسیر دعوت مواجه شدن در بردار همشون در دوره مکی. آیا اینکه حالا چون پرداختید به قصص پیامبران، آیا اینکه می‌بینیم بحثی مثلا بعضی از پیامبران داستان زندگیشون در سوره‌های مختلفی یا تکرار شده یا بخش‌هایی در یک سوره اومده، بخش دیگری در صورت دیگری اومده، گاهن می‌بینیم مثلا داستان حضرت موسی در بیش از 7 سوره اومده و آیا برمیگرده به همین موضوع؟ یعنی در یه جای نیاز بهش بوده که برای تثبیت موقعیت رسول الله علیه السلام و اینکه تقویت از لحاظ روحی ایشون یه بار مکه اومده، بار دیگه مدینه اومده، احتمال این وجود داره؟ داستان‌های قرآنی، چه بحث داستان خلقت انسان باشه که در قرآن متعدد اومده، 5 بار اومده، و چه داستان‌هایی مرتبط با بنی نوع بشر باشه یا انبیا باشه، همه اینها بر حسب اهداف کلی که سوره تعیین کرده اومده و بر اساس اون اهداف کلی تغییر سبک طرح موضوعات هم به خودش میگیره. حتی میبینی که در استفاده واژه ها هم در یک صحنه میبینی فرق میکنه. حیتون تسعا در جای میاد، ثعبان و مبین در جای میاد، در صورتی که حیتون تسعا و ثعبان و مبین هر دوشون همون یک قصه رو میگن، یه موضوع رو نقل میکنن، ولی در سیاق و سواق آیه که سوره که میاد موازنه میکنی میبینی که این در اینجا این تعبیر مطابق هست با هدف کلی که این سوره در بر داره، در اینجا اون تعبیر با سیاق مطابقت داره. این اجازه علمی لغوی قرآن رو در بر داره، ولی در کل یه بخشش برمیگرده به این که مؤکد یک سری اتفاقاتی هست که نیاز به یادآوری هست. و از ویژگی‌های دیگه سوره‌های مکی یا آیات مکی اینه که قصار بودن اونها هست، کوتاه بودنشون. بیشتر آیاتی که یا سوره‌هایی که قصار السور نامیده میشه در مکه نازل شده. یکی از ویژگی‌های آیات مکی، سوره‌های مکی کوتاه بودن آیات و سوره‌ها هست و فشرده بودن مفاهیم معانی هست. این فشردگی و کوتاه بودن هم از جهتی شرایط دشوار و سخت ناگوار یا بگیم مضطرب جامعه رو حامل هست. یعنی شرایط عموما وقتی که مثل که تپش قلب در شرایط مضطرب با فاصله کم صورت میگیره، فاصله هاش خیلی کمه، آیات هم به همین صورت داره همچنین شکلی رو یا همچنین وزنی رو بیانگر هست و هم یک نوع اعجاز زبانی رو برای مخاطبین مکه بیانگر هست که اونها رو تغییر و تحول یا در اونها لرزه‌ای رو ایجاد کنه و این کار هم میکرد. تاثیرگذارم بود، حداقل حجت برشون قائم شد. این کلام عادی نیست، کلام بشر نیست، این کلام الهی هست. پس این تقسیم بندی واقعا تقسیم بندی مفیدی هست برای کسانی که قرآن رو مدارسه میکنن. لازم هست که بدونن آیات مکی و مدنی چه مفهومی داره و چه ویژگی هایی دارن هر کدام. آیا در آیات مدنی عمدتاً احکام اومده یا چیزای دیگری هم هست در این باب؟ آیات مدنی بیشترین از نظر شکلی ویژگی‌های خاصی داره، از نظر معنوی ویژگی‌های خاص خودش داره. آیاتی که در مرتبط با احکام است تقریباً میشه گفت که غالبش 99% آیات
مدنی هست، احکام کلی یعنی احکام وظایف شرعی، چون شرایط وظیفه شناسی یا تحمل وظایف در مدینه فراهم شد برایشون در زمینهای متعدد. دوم اینکه آیات مدنی و سوره های مدنی باز هم طولانی تر هست با شرایط آرامی که داشتن و استقراری که از نظر اجتماعی و از نظر سیاسی و از نظر کلا طبیعت و جامعه که بوده. بله. در ضمن اون چی که باز هم آیات مدنی در بر داره اینه که مؤکد یا یادآور همون مطالبی است که در آیات مکی هست، ولی با یک سبک و سیاق دیگری، با یک زبان و لهجه دیگری، زبانی که درش تهدید میکنه از این که یا هشدار میده که مواظب باشید که شرایط رفاهی شما رو بر نگردونه به خوشگذرانی یا شما رو نکشونه به رفاه و آسایش طلبی که اقوام پیشین رو به هلاکت رسون. هشدار میده به چیزهایی در مدینه، در مکه هشدار بود، ولی نوع هشدار با این هشدار فرق میکرد. اون هشدار قبل از تمکین بود بر اینکه فشارها اونها رو به تغییر و تحول فکری نکشونه. در اینجا نعمت یا شرایط راحتی اینها رو به این مسیر نکشونه. و مضاف بر این یکی دیگر از ویژگی های آیات مدنی این بود که یک پدیده به عنوان نفاق پیش اومد و پدیده نفاق هم خوب در شرایط امکاناتی در مدینه ظاهر شد که عده‌ای یا طیفی از جامعه به خاطر حفظ منافع خودش به قافله در ظاهر مسلمان نمید، بله، افشا کردن یا معرفی کردن این طیف و خطر اینها رو بیان کردن و از جهتی هشدار دادن به اونها و مسلمان ها رو از اونها جدا نگه داشتن هم یکی از اهدافی بود که در آیات مدنی بارز هست و با کثرت دیده میشه. بله، بسیار جالب. ما 1 دقیقه پایان برنامه داریم. اگر نقطه‌ای هست بفرمایید، چیز کوتاهی، مطلب کوتاهی هست در باب همین موضوع مکی و مدنی یا هر موضوع دیگری. کلا به طور کلی باید بدونیم که بحث علوم قرآن بحث بسیار وسیع و گسترده‌ای هست. ما فقط داریم به طور کلیدی معرفی میکنیم که هر کسی بدونه که این دایره‌ای هست که وسیع هست، در هر اندازه روش کار کنیم. ما کلیات رو تحویل میدیم که بقیه دنبالش برن و اینها رو ارزشش رو بدونن، حیثیتش رو بدونن. بسیار متشکرم از حضورتون جناب دکتر حبیب الله ضیایی و از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با ما بودید. بسیار متشکرم. امیدوارم که تونسته باشیم روشنگری خوبی کرده باشیم در این باب و شما رو به نقطه‌هایی وصل کرده باشیم که ادامه بدید و در واقع ما یک پلانی رو ریختیم برای شما، بقیه‌اش رو خودتون باید ادامه بدید و در این باب مطالعه کنید. دراسه و مدارسه قرآن کریم گذشته از این که داره اجر و ثواب بسیار ویژه‌ای هست، قطعاً تأثیر بسیار مثبتی رو در زندگی شما خواهد گذاشت. تا برنامه دیگر و فرصتی دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.